هشدار، قبل از مصرف مرغ آن را به هیچ وجه نشویید. دوستان سلام، به کانال طبیعت درمانی خوش اومدین. امروز در این ویدیو قصد دارم به شما مواد غذایی رو معرفی کنم که شستن آنها قبل از پختن یک کار کاملا اشتباه است. پس اگر شما هم قصد دارید که با این مواد غذایی آشنا شوید، تا انتهای این ویدیو همراه من باشید و همچنین فراموش نکنید که کانال ما رو لایک و سابسکرایب کنید و با کلیک کردن برای علامت زنگوله از ویدیوهای بعدی کانال ما هم با خبر بشید. حتما می‌دانید که شستن بعضی از مواد غذایی قبل از پخته شدن ضروری است و از مسمومیت غذایی جلوگیری می‌کند. اما شاید تا به حال نمی‌دانستید که بعضی از مواد غذایی هستند که قبل از پختن هرگز نباید شسته شوند. البته داخل سینک ظرفشویی. در این قسمت از ویدیو قصد دارم به شما مواد غذایی را معرفی کنم که قبل از پختن نباید آنها را بشوییم، یا بهتر است که بگوییم نباید این مواد غذایی را به نحوی بشوییم که باکتری های موجود در سطح آشپزخانه پراکنده شوند. اولین آنها تخم مرغ است. تخم مرغ هایی که کاملا اسکراب شده و تمیز می باشند را باید به دقت بررسی کنید. اگر تخم مرغی خریداری کردید که هیچ اثری از آلودگی و لک روی پوستان دیده نمی شود، مطمئن باشید که آن را قبلا شسته شده است. در چنین حالتی لازم نیست که دوباره آنها را بشویید. البته این موضوع برای همه تخم مرغ ها صدق نمی کند. اما به طور کلی شستن دوباره تخم مرغ باعث می شود که آلودگی هایی که بر روی سطح آن وجود دارد به سینک و دیگر قسمت های آشپزخانه منتقل شود و باعث ایجاد مسمومیت غذایی در بدن شما گردند. گزینه دوم مرغ است. شاید تا به حال به این گونه فکر نمی کردید، اما معمولا توصیه می شود که گوشت پاک شده یا مرغ را در زیر آب شستشو ندهید. شستن مرغ خام داخل سینک ظرفشویی باعث پراکنده شدن باکتری ها در کل آشپزخانه می شود و حتی ممکن است که این باکتری ها روی سطوح کابینت آشپزخانه هم بنشینند. در نتیجه احتمال مسمومیت غذایی افزایش پیدا می کند. اگر تصمیم به شستن مرغ دارید، بهتر است که آن را در شرایطی کنترل شده بشویید. به عنوان مثال می توانید آن را در حیاط یا فضایی به دور از آشپزخانه شستشو دهید، زیرا شستن مرغ باعث می شود که این باکتری ها به همه جا بچسبند و در نتیجه در صورت مصرف مرغ دچار حساسیت های غذایی و مسمومیت غذایی شوید که شاید خودتان هم ریشه ی آن را ندانید. سومین گزینه برخی از انواع برنج هاست. متخصصان پیشنهاد می کنند که همه ی انواع برنج ها را نشویید. البته شستن برنج قبل از پختن بستگی به عوامل مختلفی دارد. مثلا بعضی از آشپزان برای نقد هستند برای اینکه برنج ظاهر سفیدتری پیدا کند باید آن را بشوییم و همچنین آلودگی های آن را از بین ببریم. اما بعضی از برنج ها به دلیل نداشتن کیفیت لازم با شسته شدن خاصیت اصلیشان از بین می رود، نشسته طبیعی آنها گرفته می شود و برنج به یک مادگی توخالی تبدیل می گردد. پس قبل از شستن برنج به آن توجه کنید. البته به این نکته نیز توجه کنید که شستن برنج تأثیر بسزایی در رفع آلودگی های آن ندارد، زیرا برنج در هنگام پخته شدن دما و حرارت بالایی میبیند که به طور کامل آلودگی های آن از بین میرود. گزینه بعدی استفاده از پاستا است. بعضی از افراد عادت دارند که قبل از پختن پاستا آن را زیر شیر آب میشویند، اما شستن پاستا باعث میشود که نشاسته آن از بین برود. این نشاسته عاملی برای خوشتم شدن و افزایش خاصیت پاستا است. پس بهتر است که آن را زیر آب شستشو ندهید و همان گونه که بسته بندی شده است آن را استفاده کنید. گزینه بعدی سالات ها و سبزیجات بسته بندی شده هستند. اگر برچسب روی بسته بندی کاهوها نوشته شده است که اینها قبلا شسته شدند، پس بهتر است که به آن اعتماد کنید و همزمان هم آب بیشتری ذخیره کنید و هم از شستن آن اجتناب کنید. سبزیجاتی که قبل از شسته شدن به اندازه کافی آب و مواد ضد عفونی ترکیب شدند، در نتیجه لازم ندارند که دوباره آنها را بشویید. اما اگر دوست ندارید که این گونه عمل کنید، بهتر است که سبزیجات غیر بسته بندی خریداری کنید و هر وقت که خواستید آنها را بشویید. زیرا شستن دوباره آنها باعث می شود که تمام خاصیت و حواس درمانی خود را از دست بدهند و دیگر یک ماده بی ارزش به حساب بیایند. گزینه بعدی قارچ است. قارچ یک ماده جاذبه قوی است و بعد از خیس شدن به راحتی خشک نمی شود.
بنابراین اگر قرار باشد که این مواد را قبل از پخته شدن بشویید، آب زیادی را وارد آن می کنید و طعم غذا را تحت تاثیر قرار می دهید. اگر احساس می کنید که قارچ ها کمی کثیف هستند، با یک دستمال ترمیز مرطوب روی آنها را پاک کنید و کمی آنها را تکان دهید تا گرد و غبار آنها بریزد. برای از بردن مستقیم قارچ بر زیر شیر آب جدا خودداری کنید، زیرا باعث از دست رفتن طعم قارچ می شوند. ماهی خام. شستن ماهی خام می تواند خطرات مرتبط به شستن گوشت بقلمون یا همون مرغ را در سینک ظرفشویی داشته باشد. در نتیجه آن هم باکتری های مضر را انتشار می دهد و باعث آسیب دیدگی و انتشار سموم در هوا می شود. به هیچ وجه ماهی خام را در سینک ظرفشویی نشورید. حتما برای این کار آن را در سینی جداگانه تمیز کنید و در محیطی خارج از آشپزخانه این کار را انجام دهید تا آلودگی های مرتبط به ماهی خام بر روی سطوح نچسبد، زیرا که باعث انتشار این آلودگی ها در هوای آشپزخانه شده و باعث ایجاد مسمومیت غذایی مانند مسمومیت غذایی حاصل از شستن مرغ در بدن انسان می گردد. گوشت قرمز. گوشت قرمز نیز مانند گوشت مرغ قبل از پخته شدن نباید زیر آب قرار بگیرد، زیرا رطوبت اضافی داخل آن روی طعمش تأثیر می‌گذارد. برای این کار تنها لازم است که گوشت ها را با دستمال‌های مخصوص آشپزخانه تمیز کنید تا آلودگی و رطوبت اضافی آن را بگیرید. در صورت فریز کردن گوشت قرمز اجازه دهید که آب اضافی آن خارج شود و بعد آن را مورد استفاده قرار دهید که در طعم غذا تأثیر بدی نگذارد. البته به این نکته توجه کنید که تمام این مواد غذایی که در این ویدیو گفته شد بعد از پختن تمام آلودگی های آنها از بین می رود و نیاز نیست که حتما قبل از پختن آنها را شستشو دهید. گزینه بعدی گوشت بقلمون است. بعضی از متخصصان برای نقیده هستند که گوشت بقلمون را فقط در یک شرایط باید شستشو دهیم، آن هم برای از بین بردن نمک اضافه است. در غیر این صورت لازم به شستن گوشت خام بقلمون نیست. علت آن هم پخش شدن جرم ها و آلودگی ها در کل آشپزخانه است. پس اگر نمی توانید بدون شستن گوشت را مصرف کنید، نکات ذکر شده برای مرغ را به طور کامل بر روی گوشت بقلمون نیست اجرا کنید. حتما با خود می گویید که مگر می شود این مواد غذایی را بدون شستن مصرف کنم؟ بله درست است. با توجه به اهمیت بهداشت در روال طبخ و آماده سازی غذا در میان ما ایرانی ها، به هیچ وجه نمی شود مواد غذایی را مثل مرغ بدون شستشو استفاده کرد. اما تمامی مطالبی که در این ویدیو گفته شد نتیجه تحقیقات علمی است که دانشمندان برای آنها انجام دادند و بعد از اطلاع از اثرات سویی که می تواند شستن این مواد غذایی بر روی سطوح دیگر و همچنین بدن انسان داشته باشد جمع آوری شده است. پس اگر شما هنوز هم متقاعد نشدید که مصرف این مواد غذایی قبل از شستن امکان پذیر نیست، حتما یک جای جداگانه برای شستشوی این مواد غذایی در نظر بگیرید تا از پخش شدن آلودگی و باکتری ها در سطح آشپزخانه جلوگیری کنید. با تشکر از شما دوستان عزیز که تا انتهای این ویدیو همراه من بودید. تا درود دیگر، بدرود.